و حرفای او کاملا تازه هست در مقابل تاکتیک های او در تیم ملی فوتبال افغانستان. کاش بارش نمیبارید تا حداقل علاوه کیفی بازی خوبی تماشا میکرده. خطا به سود بازیکنان بنگلادش اعلام میشه. داور هم از فردین کوهستانی هم در درون دروازه هست. مثل بازی گذشته فرصت برای بازیکنان تیم فوتبال بنگلادش و گل. یک اشتباه توپ روی دروازه فرستاده شد و ضربه سری که وارد دروازه تیم فوتبال افغانستان شد. روی میارن اینجا ارسالی که بلند انجام شد در سومین دقیقه دیدار. این ضربه سر از شماره 9 تیم فوتبال بنگلادش به دروازه کوهستانی و این هم سلوان اسکلی. حالا بلند ببینیم این توپ چه کار میکنن بازیکنان افغانستان در دهانه دروازه. خطرناک به خاطر بارش باران. توپ سفیدپوشان در اختیار دارن. ببینیم چه کار میکنن با این توپ. فیصل شایسته اگه استارت قشنگ چقدر خوبه این فیصل شایسته. فرصت برای بازیکنان افغانستان. توپ کورنر میره. خطرناک بود حرکت فیصل در جناح راست. خیلی قشنگ توپ فیصل شایسته و عباسین الخیل. حالا خود فیصل شایسته چقدر خوب میزنه. چقدر خوب زد و توپ به اوت رفت. راسل محمود باز هم حرکت میکنن یاران افغانستان. اینجا خطرناک بود. یک لحظه ببینیم با این توپ چه کار میکنن سفید پوشان افغانستان. شوتی که حالا باید زده بشه. مجددا برخورد کماکان. اینجا شوت قشنگ و خطرناک بر سفید پوشان در اختیار دارن. ببینیم با این توپ چه کار میکنن. حالا فرصت برای باز کردن دروازه بنگلادش. چه توپی گرفت راسل محمود و کورنر انجام خواهد شد یا خیر. سانت پاس خوبی که داده شده. حالا فرصت برای افغانستان. مصطفی آزادزوی گل نشد و چه حرکتی. البته خطا هم اعلام شد. البته مصطفی آزادزوی فرصتی که تیم ملی فوتبال افغانستان یک بار دیگر سال موقعیت برای افغانستان. ببینیم که چگونه استفاده میکنن از این فرصت. یک شوت و گل. گل برای افغانستان. دروازه بنگلادش چه کسی باز کرد. محمد انور اکبری با شوت سرکش خودش دروازه باز میکنه. چه سکوت تلخی حاکم کرد در داکه و در ورزشگاه بنگاندو. اولین گل ملی و دروازه تیم فوتبال افغانستان باز میشه. البته من معذرت خواهی میکنم شماره 19 دروازه باز کرد محمد انور اکبری نبود. اسمت شنواری موفق شد با این شوت سرکش دروازه باز بکنه در 94مین دقیقه. افغانستان 1 بنگلادش 1 و بالاخره دروازه‌ای که باز میشه و این شوت قشنگ اسمت شنواری موفق شد که دروازه رو باز بکنه. فیزیوتراپ تیم، آنالیزور تیم همه رفتن داخل میدان. ما میتونیم بگیم پیروزی بخش به خاطر که خیلی خوب بازی کرد افغانستان. بازی مساوی شد. حداقل شکست نخوردیم و بنگلادش بدون شک متوقف کرد افغانستان در زمین خودش. خیلی ممنونیم. سپاسگزاریم. سلوان اسکلیزیچ نواخت در گام دوم با تیم ملی فوتبال کشور و حاصل تلاش‌های خودش در دقیقه 94 گرفت. ممنون سپاسگزار از همراهی شما بینندگان عزیز که با ما همراه بودید. حداقل این نتیجه رضایت بخشم برای همگی شما تبریک باشه. ممنونیم. انشالله بعد ما مسابقات مقدماتی جام جهانی و بازی سوریه در مشهد. خیلی ممنون و خدا نگهدار. করে দিয়েছিলেন যে আফগানকে 1-0 গোলে পরাজিত করে বিজয় হলো বাংলাদেশ এবং তাদের সেই লেখনীতে খানিকটা ছাপ বা ছেদ পড়লো এবং শেষ পর্যন্ত একেবারে অন্তিম মুহূর্তে 94 মিনিটে যখন ইসমাত সানোয়ারি গোলটি করলেন এবং সেখানে সমতা সব খেলোয়াড় তারা কিন্তু এই মুহূর্তে বিমর্ষ। যদিও ম্যাচ ড্র হয়েছে তবে অনেকটা যেন পরাজয়ের স্বাদ তারা পেয়েছেন। সাগর তারপর একটি কথা বলবো, সিঙ্গাপুরের বিরুদ্ধে যে প্রীতি ম্যাচ সেই ম্যাচের চাইতে কিন্তু আজকে বাংলাদেশ অনেক ভালো খেলেছে। রেজাল্টও ভালো। ফুল টাইম স্কোর লাইন বাংলাদেশ 1 আফগানিস্তান 1। বাংলাদেশের পক্ষে প্রথম